به نام خداوند بخشنده و مهربان و با عرض سلام. امید داریم دارای ساعت کامل باشین. در حمله طالبان در ولسوالی آقچای ولایت جوزجان 12 نیروی امنیتی کشته شدند. 8 صبح کابل. مقام های محلی جوزجان تایید می کنند که در پی حمله طالبان در ولسوالی آقچای این ولایت 12 نیروی امنیتی کشته و 5 نیروی دیگر زخمی شدند. معروف آذر سخنگوی والی جوزجان بر روزنامه 8 صبح گفت که گروه طالبان ساعت 3 بامداد روز چهارشنبه 28 جوزا به پازگاه های بالا حصار و جبار شهید ولسوالی آقچه یک رشته حملات تهاجمی را اجرا کرده است. به گفته او 5 نیروی امنیتی در این حمله زخمی شدند و طالبان 4 تن از نیروهای امنیتی را با خود بردند. با این حال وزارت دفاع ملی گفته است که در این حمله 6 تن از نیروهای ارتش کشته شده و 3 تن دیگر زخمی شدند. سخنگوی والی جوزجان افزود که گروه طالبان قصد تصرف پازگاه بالا حصار متعلق به نیروهای امنیتی را داشتند اما موفق نشدند. معروف آذر گفت با وجود که حمله گروه طالبان تهاجمی و غافلگیر کننده بود، با آن هم 5 تن از نیروهای امنیتی مانع تصرف پازگاه بالا حصار شدند. در این درگیری 5 عضو گروه طالبان از جمله یک فرمانده این گروه کشته شدند. معروف آذر می گوید که در این درگیری 2 تانگ نیروی امنیتی تخریب شده و طالبان 2 تانگ دیگر را با خود بردند. ولسوالی آقچه در 55 کیلومتری شرق شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان قرار دارد. در جریان یک هفته گذشته خشونت‌ها در حالی که تلاش‌ها برای آغاز مذاکرات بین‌الافغانی جریان دارد، افزایش یافته است. قرار بود که پس از آتش‌بس روزهای عید، آتش‌بس اعلام نشده ادامه پیدا کند. اما به نظر می‌رسد که این طرح به شکست انجامیده است. و همچنان شفاخانه های شخصی تا کنون ظرفیت آزمایش ویروس کرونا را ندارند. نامزد وزیر صحت عامه می گوید که به زودی تمامی شفاخانه های کابل برای بیماران کووید 19 خدمات ارائه خواهند کرد. یافته های نظارتی وزارت صحت عامه نشان می دهند که معیارهای شفاخانه های خصوصی که برای شناسایی آزمایشگاه های ویروس کرونا اعلام آمادگی کرده بودند، همسان با معیارهای وزارت صحت عامه و سازمانهای جهانی بهداشت نیست. و تا رسیدن به این معیارها شفاخانه‌های خصوصی اجازه آزمایش ویروس کرونا را ندارند. با آنکه هفته گذشته نامزد وزیر وزارت صحت عامه به شفاخانه‌های خصوصی اجازه آزمایش ویروس کرونا را داد، اما اکنون رئیس بخش شناسایی این وزارت می گوید که آزمایشگاه های این شفاخانه ها برابر با معیارهای وزارت صحت عامه و سازمان های جهانی بهداشت برابر نیستند. عاشق خان سعادتی می گوید که این شفاخانه ها نمونه های مشکوک این ویروس را در آزمایشگاه های دولتی شناسایی می کنند و این آزمایش ها را رایگان هستند. او گفت فعلا که ما دیدیم در شفاخانه بلاسم معاینات پی سی آر صورت نمی گیرد. سمپلی که گرفته می شود به لابراتوارهای مرکزی فرستاده می شوند و به شکل رایگان معاینه می شود. اما شفاخانه بلاسم از چند روز به این سو روند نمونه گیری از بیماران مشکوک به ویروس کرونا را آغاز کرده است. و منابع می گویند که برای هر نمونه بیشتر از 2000 افغانی می گیرد، در حالی که این نمونه ها در آزمایشگاه های دولتی شناسایی می شوند و باید رایگان باشند. سید آگل باشنده کابل گفت به فکر مردم نیستن، غم مردم را نمی خورن و به صحت مردم توجه نمی کنن. نامش وزارت صحت عامه است، باید نامش را وزارت تجارت شود. خانزمین باشنده کابل گفت اگر این وضعیت ادامه پیدا کند مردم تباه می شوند. ملک هم غریب است، مردم هم غریب است، کرونا که آمده مردم را تباه و برباد شده است.
در همین حال نامزد وزیر صحت عامه میگوید که به زودی تمامی شفاخانه های کابل برای بیماران کووید 19 خدمات ارائه خواهند کرد. محمد جواد عثمانی نامزد وزیر صحت عامه گفت شفاخانه های دولتی هم آماده شدند. نسبت به این که مکتب ها مرکز تشخیص آماده ساخته بودیم به شفاخانه ها انتقال می دهیم. کارمندان صحی می گویند که از یک هفته به این سو 22 مرکز ثبت و سیار وزارت صحت عامه با کمبود ابزارهای بهداشتی روبرو هستند. حتی در برخی از این محل ها روند نمونه گیری متوقف است. در حال با گذشت هر روز به شمار بیماران در این مرکزها افزوده می شوند. مریم مسئول بخش نمونه گیری لیسه نسوان شیرینو گفت نسبت کمبود مواد که رخ داده مریض ها کمتر مراجعه می کنند و تعداد مراجعین کم شده است و مراتب. شمار رویدادهای تایید شده ویروس کرونا به 26310 رسیدند و در 24 ساعت گذشته از میان 1640 نمونه 793 رویداد تازه ثبت شده است و 13 تن از اثر این بیماری جان باختند. و همچنان دکسامتازون میتواند جان بیماران ویروس کرونا را نجات دهد. پژوهشگران میگویند که این نخستین باری است که موثریت این دارو برای درمان بیماران کووید 19 ثابت شده است. پژوهشگران در بریتانیا میگویند که داروی استروپیدی دکسامتازون توانسته است که 1/3 بیماران وخیم کووید 19 را از مرگ نجات دهد. با گفته این پژوهشگران این نخستین باری است که موثریت این دارو برای درمان بیماران کووید 19 ثابت شده است. پس از اعلام این یافته‌ها پژوهشگران بریتانیایی وزارت صحت این کشور با استفاده از دکسامتازون برای درمان ویروس کرونا در سراسر بریتانیا اجازه داده است. البته این دارو برای بیماران و وخیمه داده می شود که اوضاعشان مانند بیماران باشد که در آزمایش ها شرکت کرده بودند. دانشگاه آکسفورد امریکا نیز اعلام کرده است که درمان با دکسامتازون با استرویدها 1/3 افراد دارای شدیدترین علائم ویروس کرونا را نجات می دهد. این دارو معمولا برای کاهش التهاب در بسیاری از بیمارها و شرایط طبی استفاده می شود. این دارو در متوقف کردن برخی از آسیب های مربوط به واکنش پیش از حد سیستم ایمنی به کرونا مفید است. مارتین لارنیندی از پژوهشگران دانشگاه آکسفورد می گوید این یک نتیجه آزمایشی است که نشان می دهد اگر بیماران که به ویروس کرونا مبتلا شدن و زیر اکسیژن هستند و برایشان دکسامتازون داده شوند نجات می یابند. این پژوهشگران این نتیجه را پیشرفت چشمگیری در درمان بیماری کووید 19 می دانند. نتایج نشان داده است که بیماران که از دستگاه تنفسی استفاده می کنند خطر مرگ آنان با استفاده از این دارو از 40-28% و در بیماران که نیاز به اکسیژن دارند خطر مرگ از 25%-20% می دهد. و همچنان دبیر کل ناتو خواهان قطع رابطه طالبان با القاعده است. دبیر کل ناتو می گوید که آنان در انتظار عملی شدن تعهدات طالبان برای قطع رابطهشان با القاعده هستند. ینس استولنبرگ دبیر کل ناتو می گوید که برای رسیدن افغانستان به صلح طالبان تعهداتشان را از جمله قطع رابطه با القاعده و کاهش خشونت‌ها نشان دهند تا به بنیاد آن ناتو و همپیمانانش درباره حضور نظامیشان تصمیم می‌گیرند. ینس استولنبرگ یک روز پیش از برگزاری نشست وزیران دفاع ناتو اوضاع را در افغانستان شکننده می‌داند و می‌گوید که ناتو و همپیمانانش انتظار عملی شدن تعهدات طالبان را برای قطع رابطهشان با القاعده و نیز کاهش خشونت‌ها دارند. او گفت ما نیاز داریم تا ببینیم طالبان تمامی روابطشان را با القاعده قطع می‌کنند. ما می‌خواهیم یک اقدام نیرومندتر و محکمی در این باره از طالبان بگیریم. ما نیاز داریم که کاهش خشونت‌ها را ببینیم و گواه آغاز گفتگوهای میان افغانان باشیم.
دوستان عزیز، تشکر از این که تا آخر ویدیو با ما بودید.